همراه ما باشید در فیسبوک میهن تیوی وان. درود به همیانان ارجمند و درود به یاران و دوستان گرامی. باید در مقدمه، یعنی مقدمه رو با این بیت شروع کنم که هر دم از این باغ بری میرسد، تازه تر از تازه تری میرسد. دو سه روز قبل یکی از چهرهای نامدار فرهنگی با مسامحه این رو به کار میبرم، چون فرهنگ رو باید درست معنی کرد، ولی میتوان با مسامحه به کار برد که از چهرهای فرهنگی نامدار آقای هوشنگ ابتهاج در 96 سال عمر خویش به سفر رفت. اخبار زیادی وجود داره که حتما شماری از اونها رو دوستان خوندند. انعکاسش در جامعه ایران، در جامعه خارج کشور و به خصوص انعکاس و عکس العمل بزرگان و سران رژیم جمهوری ملایان، رژیمی که جمهور ملایان سکانهاش رو در دست دارند، برای من جالب بود. چند روز دیگه خاک سپاری اوست در شهر رشت که اخبارش رو خواهیم شنید و خواهیم دید که چه کسانی همراه با اقوام و کسان و آشنایانش به این خاک سپاری می روند و چه انعکاساتی رو می دهند از این خاک سپاری. و دیروز ما شاهد ترور سلمان رشدی نویسنده نامدار جهانی توسط یک مسلمان شدیم به ضرب چاقو و الان سلمان رشدی نویسنده کتاب آیات شیطانی که موجب شد فتوای قتلش رو خمینی صادر بکنه در بیمارستان است و بین مرگ و زندگی تنفس می کند تا چه سرنوشتی بیابد. در کنار درگذشت آقای هوشنگ ابتهاج که به هر حال رژیم رو به تکاپو واداشت تا خود رو دوستدار فرهنگ، دوستدار غزل، دوستدار شعر نشون بده، ترور سلمان رشدی نیز به رژیم کمک کرد که در کشاکش ماجرای برجام و ضرباتی که قبل از این خورده بود، کشته شدن سلیمانی، کشته شدن یک دو تن از بزرگانش در مقوله اتمی، بدون این که بگوید که من در این ماجرا نقشی داشتم، ولی خوشحالی خودش رو به شدت ابراز کرد. حدود 33 سال قبل در سال 68، یک سال بعد از اون که این کتاب منتشر شده بود،
و تا اون موقع عکس العمل ایجاد نکرده بود و درست در هنگامی که جنگ در حقیقت به پایان رسیده بود و قطعنامه صادر شده بود و ایران عزازده‌ای که در طول 8 سال جنگیده بود، در هر حال با کسانی که به خاکش تجاوز کرده بودند، ولی سودی از این جنگ نیافته بود. تعداد کشته‌ها زیاد بود، وضعیت اجتماعی جامعه ظرف 6-7 سال بدتر شده بود، مردم زیر فشار بودند، زیر وحشت بودند و نیز در همین کشاکش چند هزار نفر زندانی سیاسی رو قتل عام کرده بودند. ماجرای سلمان رشدی به خمینی کمک کرد تا گردن فرازی بکند و خلاصه این بار سنگین رو از شانه خود به کناری بیاندازد. برای اینکه مسئله رو خوب بفهمیم باید از زوایای مختلف دید. یکی اینکه خمینی با این فتوا خودش رو در حقیقت در قله دستور دادن به تمام مسلمانان جهان، البته مسلمانانی که خلاصه نگاهی گذشته‌گرا به اسلام داشتند و نه مسلمانانی که در عین اعتقاد داشتن به اسلام، زیر پروبال چنین فتوایی نمی رفتن. ولی او در حقیقت به زبان بی زبانی گفت من بعد از سقوط رژیم 2500 ساله شاهنشاهی در ایران همه کارم، و البته از زاویه‌ای هم ما شاهد بودیم که پس از سقوط رژیم پهلوی و شاهنشاهی ایران به راستی خاورمیانه غرق در آشوب شد. یعنی خمینی اگرچه شیعه اثناعشری علوی و از تخم و ترکه اولاد علی بود، ولی با ورود او به ایران شما نگاه بکنید قبل از اون رو، این حضراتی که بعد سر برآوردند بودند، این همه ارتجاع و عقب ماندگی، ولی امکان بروز و جرأت بروز نداشتند. خمینی که به همت اشتباهات هولناک خیلی از سازمان‌های سیاسی و عقب ماندگی 500 ساله مردم و نیز عدم قاطعیت رژیم پهلوی در برخورد با این آخوند از همون سال 42 به بعد، وقت این برآمد ما شاهد این شدیم که در نقاط مختلف از درون غارهای تاریک انواع و اقسام اسلام ها سر برآوردند. قبل از اون ما داشتیم در ایران فدایان اسلام بودند، قتله منصور بودند، حزب ملل اسلامی بود و احزاب دیگر. در مصر اخوان المسلمین رو داشتیم، در جای دیگه همینطور، ولی هیچ کدام فکر این رو نمی کردند که برآیند و بر قله قدرت هر کاری دلشون می خواد بکنند. با خمینی همه چیز آغاز شد. در حقیقت کسانی که هر یک به نظر من در دنیای عقب ماندگی هر معتقدی یک رسول است، یک امام است برای خودش و اجازه میدهد که هر کاری که دلش میخواد بکنه، و خمینی بر گرده اینها سوار شد.
و فتوا رو داد. ولی باز هم تأکید میکنم توجه داشته باشیم که او برای چه این کار رو کرد. در حقیقت این فتوا یک فتوای قدیسگونه مذهبی نبود، برای اینکه از چاپ کتاب یک سال سپری شده بود. قبل از اون در پاکستان، در هند تظاهرات شده بود، عده‌ای کشته شده بودند و خمینی سکوت کرده بود. ولی درست در مقطعی سر برآورد که نیازمند بود و فتوا داد. شما نگاه بکنید، در انتهای قرن بیستم یک ملای مرتجع شیعه در حقیقت خودش رو نماینده پروردگار تمام مسلمانان و تمام فرقه های شیعه و سنی می شناسد و دستور می دهد هر آنجا که این نویسنده رو، سلمان رشدی رو دیدید بکشید. برگردیم به عقب. ببینید جامعه بشری حدود 800 سال پیش از خمینی یک کسی رو دارد در زمره نویسندگان، در زمره شاعران، در زمره سیاسیون که یکی از در حقیقت شناخته شدگان و در حقیقت بزرگان عرصه ادبیات هست و در ایران هم کاملا شناخته شده است. اون هم دانته آلیگیری است با کتاب معروف کمدی الهی. این کتاب رو سالها قبل از ورود خمینی، یعنی حدود 81 سال قبل در سال 1121 میلادی و در سال 1335 خورشیدی شمسی در ایران توسط استاد ارجمند و میهن دوست و شریف آقای شجاع‌الدین شفا و خانم فریده مهدوی دامغانی از زبان ایتالیایی به فارسی برگردانده شد. یادش به خیر باد که حدود 15 سال بعد این کتاب رو من با نامه‌ای که نوشتم به استاد شفا، موقع در بنیاد پهلوی بود، این کتاب رو برای من فرستاد، سه جلدش رو. و واقعا یکی از کتاب‌های ارزشمندی بود که تأثیر بسیار قوی در ذهن من به جا گذاشت. این کتاب الان هم هست، منتها یک بخش اون رو حذف کردند. همینجا تأکید بکنم که این کتاب کمدی الهی در حقیقت تحت تأثیر اردویرافنامه اثر یکی از بزرگان زرتشتی است که سفری کرده به جهان دیگر، به دوزخ و بهشت و برزخ، و این در دسترس است. اردویرافنامه. دانته به احتمال زیاد این کتاب رو خونده بود و با الهام از این کتاب در حقیقت سفری کرد به دوزخ و برزخ و بهشت، و این یکی از ارزشمندترین و نخستین آثار ادبی ایتالیایی است و یکی از بزرگترین آثار در عرصه ادبیات جهان. تأثیرات زیاد این کتاب در زمینهای مختلف ادبی، زبانی، سیاسی، اجتماعی و مذهبی بر جای گذاشت و داستان اینه که به کمک دو راهنما میره به دنیای پس از مرگ و یکی از همراهانش معشوق اون از معشوق دوره جوانیش که هرگز به وصالش نرسید و دیگر ویرژیل شاعر رومی است که چندین قرن پیش از دانته زندگی میکرده و با هم میروند به این سفر. اشخاص جالبی در این سفر میبینند در دوزخ، در برزخ، در بهشت، من جمله ابوعلی سینا رو،
ملاقات میکنه صلاح‌الدین ایوبی رو، ارسطو رو، هومر، چهره بزرگ ادبیات یونان رو، و واقعا یک شاهکاری است در این زمینه. ولی در کنار این اشخاص مثل بوالی سینا، مثل جالینوس، بقراط، کلوپاترا، باید این کتاب رو من پیشنهاد میکنم بخوانید. یک شخصیت بسیار جالب در این کتاب در دوزخ هست، در بخش نخست کمدی الهی، هنگامی که دانته وارد دوزخ میشه میبینه که محمد پیامبر اسلام در کنار چند شخصیت تاریخی مشهور به دلیل گناهانی که مرتکب شدند در حال مجازات شدن هستند. پیش از سال 57 موقعی که آقای شفا این کتاب رو منتشر کرد، بخش مجازات محمد هم در آن وجود داشت. ولی ما وقتی این بخش رو میخونیم حیرت میکنیم. مطمئنن خیلی از دستاندکاران جمهوری اسلامی این کتاب رو خونده بودند، ولی هیچ عکس العملی نشان داده نشد و این کتاب فقط اون بخشش حذف شد در چاپ بعدی در زمان خمینی. به جاست که واقعا رفت و این قسمت رو خوند، یعنی سرود 28 از کتاب دوزخ دانته آلیگیری، که اینها میرند به دوزخ و صحنه رو شما واقعا بنگرید، مکانی که در آن منافقان و تفرقه افکنان در حال شکنجه شدن هستند. این افراد مدام به دور تخت سنگ بزرگی میچرخند، در حالی که یک دیو شکنجهگر با شمشیر بلند خود سینه‌هایشان را میشکافد و آنها را با رسیدن به انتهای سنگ و بهبود یافتن زخمهاشان، این شکنجه جانکاه را از نو و برای ابد تحمل میکند. بشکه‌ای که سر با بدنش از بین رفته باشد، این رو دانته میگه. میگه هیچگاه به اندازه آن کسی که دیدم از چانه تا آن جایی که باد در میخوند دریده شده بود، از هم شکسته شده بود. امعا و احشایش بین پاهایش آویزان بود. دل و جگرش فان چه کرد چیزی را که میخوریم به مدفوع تبدیل میکنند نیز نمایان بود، یعنی روده هاش. زمانی که تمام توجهم به او جلب شده بود به من نگاه کرد و با دستانش سینهش را از هم باز کرد و گفت ببین چگونه خود را پاره میکنم، ببین چگونه بدن محمد از هم دریده شده، جلوی من علی است که گریه میکند، صورتش از فرق سر تا چانه دو نیم شده و تمام کسانی که تو اینجا میبینی هنگامی که زنده بودن تخم نفاق و کینه را پراکندند، به همین دلیل از که این چنین تک تک شدند. پشت ما دیوی است که با شمشیر بیرحمان ما را میدرد. این کار ادامه مییابد، زیرا وقتی ما این دور غمبار را میزنیم زخم ها دوباره بسته میشود و ما دوباره به او میرسیم. این درد و دل محمد است به دانته، بسیار خشنتر از نکاتی که سلمان رشدی در کتاب آیات شیطانی گفته، ولی مشکل ایجاد نمی کنه. و نیز تأکید بکنم که در زمان خود دانته هم علی رغم این که هنوز دوران تفتیش عقاید ادامه داشت و نخستین شاید بارهای رنسانس سر و کلش پیدا شده بود که بعد قرنها طول می کشید، دانته زیاد مورد خشم و نفرت قرار نگرفت و به جز در ژانویه 1302 که حکمش هست، 27 ژانویه 1302، یعنی
در دومین سال قرن چهاردهم نخستین حکم از سوی دادگاه فلورانس به زیان دانته صادر شد و او را غیابی به سوء استفاده از انبار دولتی متهم نموده و به پرداخت 5000 فیورینو جریمه و 2 سال تبعید از فلورانس و محرومیت همیشگی از حقوق مدنی محکوم کرد. 40 روز بعد حکم دیگری به زیان وی صادر شد و وی محکوم بدان شد که اگر به دست مقامات امنیتی و قضایی فلورانس بیفتد زنده زنده در آتش سوزانده شود. بعد دوران آوارگی و دربدری شاعر آغاز شد که تا پایان زندگی ادامه داشت. از این تاریخ او همسر و 2 دخترش را ندید، چرا اجازه ترک شهر را نداشتند و تنها توانست 2 پسرش را در اواخر زندگی ببیند. این وضع دانته بود. ولی ماجرای سلمان رشدی 800 سال بعد در مدار دیگه‌ای در دور می‌زنیم. در سال 68 خمینی هنوز قدرت فراوان داشت. به این دلیل من این رو میگم که وقتی مرد پشت تابوت و جمعیت عظیمی به راه افتاد و این قدرت رو داشت که از قدرت اجتماعی خودش و نیز قدرت سیاسی خودش که یک مملکت رو زیر ید قدرت داشت، یک مملکت بسیار بزرگ رو با تاریخی بسیار طولانی که واقعا چشما رو خیره کرده بود، زیرا سقوط یک دولتی که 2500 سال ریشه در شاهنشاهی داشت توسط یک آخوند جهانیان رو خیره کرده بود. البته بزرگان جهان می دانستند که چگونه این برآمد و چرا برآمد و نقش خودشان چیست، ولی برای کسی که تو آفریقا زندگی میکرد، کسی که در ژاپن زندگی میکرد، مسلمانی که در مثلا عربستان زندگی میکرد، مسلمانی که در شیخ نشینا زندگی میکرد، این یک غول بود، یک هیولای مقدس که برآمده بود و از این استفاده کرد برای حل تضادهای خودش. فتوا داد که سلمان رشدی باید کشته شود، هر مسلمانی موظف است که خلاصه او رو مجازات برسونه و این فتوا 34 سال چرخید تا سرانجام دیروز پس از بارها توطئه برای ترور رشدی کسی موفق شد که با چاقو رو بزنه و رشدی در میان مرگ و زندگی در حال نوسان هست. من میخوام تأکید بکنم با همه اینها خمینی و جمهوری اسلامی و حکومت آخوندها علارغم هر چی که بگویند و بخونند در تکثیر سلمان رشدی و در محبوب کردن سلمان رشدی و در معروف نمودن سلمان رشدی در ایران جدن سنگ تمام گذاشتند و به رشدی علارغم این که به دنبال کشتن او بودند و شاید این بار رشدی نتواند جان سالم به در ببرد، خلاصه کاری کارستان کردند، یعنی چشم ها رو باز کردند. شما نگاه بکنید به پروسه عجیب غریبی که در طی این 33 سال طی شده و راهی که مردم ایران با تجربه حکومت آخوندها پشت سر گذاشتند، راهی که و کاری که به هیچ وجه سلمان رشدی نمیتونست این کار بکنه. یعنی اگر که فرزند یه حکومته فرض کنید جمهوری اسلامی بود که آخوندها هم بر سر کار بودن، مقدار دموکراسی وجود داشت، در خود ایران اینقدر کشتار نشده بود، جنگ نشده بود، کرد نکشته بودند، بلوچ نکشته بودند، ترکمن نکشته بودند، مجاهد و فدایی و توده‌ای و ملی و مذهبی و انواع اقسام
نه کشته بودند، نه خمینی نیازی به این فتوا داشت و نه تأثیر داشت کار رشدی. برای اینکه تا موقعی که مسلمان به رشد فکری نرسه و در حصار جاذبه و تقدس مسائل رو ببینه، تره خورد نمیکنه. شما نگاه بکنید حاصل کارهای دوران شاه رو، بزرگان ما در این زمینه از هدایت و کسروی که بگذاریم و بزرگان مشروطیت در سالهای مثلا بین 20 تا 57 ما ذبیح الله صفا رو داشتیم، دکتر زرینکوب رو داشتیم، تک و توکی کسانی رو داشتیم که وارد تاریخ ایران می شدند و به درستی توضیح می دادند تا حدی. ولی اکثر افراد مثلا خلاصه آقای حسن ست، علی مرد بیمانند، علی مرد نامتناهی که با اسامی چند اسامی مختلف چاپ شد، اون کتاب رو نوشت هزاران نسخه رفت دست مردم. آثار عبدالفتاح عبدالمقصود امام علی در همه خانه های اهل کتاب وجود داشت، آثار شریعتی، آثار جلال الدین فارسی می پرستیدند. تو زورخونه زنگ زورخونه به صدا در می اومد، محمد که جایگاه الهی داشت و بعد از خدا نماینده او بود، جای شک نبود و آخون نیازی نداشت. برای اینکه اگر هزار سلمان رشدی مثلا سال مثلا 50 45 40 این کتاب رو می نوشتند، تأثیری نمیذاشت، زیرا تجربه عملی حکومت آخوندها به کمک سلمان رشدی و کسانی که مشابه او بودند نیامده بود تا مردم بپذیرند. و سلمان رشدی آدم کوچکی نیست، رمان نویسی است بزرگ و کسی که در 75 سالگی یکی از افتخارات جامعه بشری است. کسی که هرگز حتی با مرگ او فراموش نخواهد شد و جای والایی در زمینه فرهنگ و ادبیات جهان خواهد داشت. زندگی او رو میتونید خودتون مطالعه بکنید، از کودکی تا الان که مردی 75 ساله است و امید که جان سالم به در ببرد و بماند برای بشریت. بسیاری از کتاب های سلمان رشدی که لقب شوالیه رو نیز به او دادند موفقیت آمیز بوده. بچه های نیمه شبش رو اگر خونده باشید، یک شاهکاری که جایزه بوکر رو در سال 1981 برد و چهارمین رمان او آیای شیطانی بود که بحث‌انگیزترین کتاب در عرصه ادبیات بشری در قرن بیستم و در سطح جهانی شد و واقعا فراتر از یک رمان ادبی آشفتگی‌های سیاسی، اجتماعی و مذهبی ایجاد کرد. و در این دوران بود که با تهدید مرگ روبرو شد و خلاصه از سال 1988 تا الان گاه اندک و گاه بسیار رشدی سیبل تمام ملایان مرتجع و کسانی بود که معتقد بودند او به پیامبر توهین کرده. حالا توهین رشدی یک هزارم توهین دانته نیست. چیزی که خیلی روش تاکید میکنند اینه که دو تا از زنان پیغمبر رو با نامی زشت، یعنی به نام تنفروش نام برده و این توهین موجب جنجال‌های بسیار شد. در شهر برادفورد کتابش رو آتش زدند، فروشگاهی که این کتاب رو می‌فروختند فروش کتاب رو متوقف کردند، تعداد زیادی در پاکستان در تظاهرات کشته شدند، در هند تعدادی کشته شدند، حمله شد به انتشارات وایکینگ پنگوان در لندن، تهدیدهای جانی. ولی این کتاب در دو سوی اقیانوس، اقیانوس آتلانتیک، پرفروشترین کتاب جهان شد.
کشید به عرصه اقتصاد. کشورهای جامعه اقتصادی اروپا بازار مشترک از تظاهرات اعتراضی علیه افراطیون مسلمان حمایت کردند، سفرهای خودشون از تهران فرا خواندند و حوادثی از این قبیل. و در این کشاکش بود که خمینی فتوای خودش رو صادر کرد و این فتوا رو تمام آخوندها و تمام طرفداران جمهوری اسلامی و برخی نیز در خارج کشور تایید کردند. یکی از کسانی که الان پس از خمینی افسار و زمام حکومت رو در دست داره خامنه ای است که دوباره حرفاش رو این روزها منتشر کردند، مفصل حرفاش در مورد کشتن رشدی و میگه بنده همان وقتا سفری به یکی دو کشور اروپایی داشتم، قرص و محکم ایستادم و گفتم امام تیری شلی کردند و این تیر همینطور می رود، خوب هم هدف گیری کردم و تا به هدف نخورد نمی افتد. بعد از 32 سال گویا این تیر به هدف خورده از آخوندها دارن شادی می کنند. حال به نام غیرت مقدس جایزه ای گذاشتن که اولش 500,000 بود و تا 3.5 میلیون دلار بردن بالا. بعد ارتباط پیدا کردند برای الهام بخشی برای مستضعفین جهان، پیوندش دادن به نابودی اسرائیل، حمایت از مسلمانان مجاهد ضد شوروی در افغانستان، حمایت سریع از جنبش های رهایی بخش به قول خودشون ضد استکباری و ضد استعماری در سراسر جهان و مقاومت در برابر صدام و حامیان شرقی و غربیش در دفاع مقدس 8 ساله. و خلاصه این ماجرا رو به همه چیز پیوند دادند و خلاصه پروباری باز کردند. مسلمانان نیز اونایی که بخشایشون که خلاصه برآشفته بودند در حقیقت خواسته یا ناخواسته در پیوند با خمینی و جمهوری اسلامی قرار گرفتن. شما فتوای خمینی رو واقعا ببینید، یک ملایی که در تهران نشسته تمام مسلمانان جهان رو در حقیقت با این پیرو خودش میدونه، انا لله و انا الیه راجعون، به اطلاع مسلمانان غیور سراسر جهان میرسانم، مؤلف کتاب آیات شیطانی که علیه اسلام و پیامبر و قرآن تنظیم و چاپ و منتشر شده است، همچنین ناشرین مطلع از محتوایان محکوم به اعدام میباشند. شما نگاه کنید هر جا باشند، از مسلمانان غیور میخواهم تا در هر نقطه که آنان را یافتند سریعا آنها را اعدام نمایند، تا دیگر کسی جرأت نکند به مقدسات مسلمین توهین نماید و هر کس در این راه کشته شود شهید است انشاءالله. ضمناً اگر کسی دسترسی به مؤلف کتاب دارد ولی خود قدرت اعدام او را ندارد، او را به مردم معرفی نماید تا به جزای اعمالش برسد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، روح الله الموسوی الخمینی. و این رو در روزنامه های مختلفشون من جمله جمهوری اسلامی منتشر کردند و آخوندها خوب در این زمینه حرفای زیادی و خاطرات زیادی دارن که حجت الاسلام انصاری است از اعضای دفتر امام، میگه من رفتم خدمت امام گفتم آقا اهانت کردن، امام گفت که من فکر کردم، قبلا فکر کردم فردا اعضای عمومی اعلام کنید و هنوز پیام من برای اعضای عمومی نرسیده بود که حکم اعدام سلمان رشدی رو دادند. یعنی سلمان رشدی در حقیقت کمککار خرابکاری های این چند ساله شد، ولی هنوز آخوندها قدرت داشتند و به بهانه های مختلف پس از فتوای خمینی دولت به مناسبت کشتار مسلمانان پاکستان یک روز اعلام عمومی، دانشجویان روز 26 بهمن چند هزار نفر رفتن رو بروی سفارت انگلستان مراسم ختم گذاشتن، جوادی آملی رفت به قم و گفت هر کس به ساحت رسول الله از اسای ادب کند امام هفتم از قول پیامبر اکرم فرموده حکمش اعدام است. شما نگاه کنید مملکت رو دست کسانی دادیم که وضعیت قضاییش اینه، امام هفتم باید بفرماید
که ما چه بکنیم و چه کسانی کشته شوند چه کسانی کشته نشوند. و خامنه ای در همون روزها میگه که این حکمی است که تمام فقهای اسلام اگر بخواهند به طبق احکام اسلامی عمل کنند همین حکم، یعنی شافعی، حنبلی، مالکی و حنفی، هر کس که چنین غلطی را بکند محدور الدم است، خونش باید ریخته شود. ببینید خمینی پروبالش رو، فتواش رو روی جهان باز میکنه ولی وحشت رو در ایران میپراکند که بدانید با چه کسی سر و کار دارید. و اینجاست که من باز تاکید میکنم که ما در بهمن 57 چه کسی را آوردیم و واقعا استفاده هم کردم مدت ها در پاکستان، در هند، در کشورهای دیگه، و ترورهای زیادی انجام شد، تعداد ناشنی رو کشتن. و این بار هم که جناب رشدی مورد حمله قرار گرفته میبینیم که همه سر از سوراخ به در آوردند، من جمله محمد جواد لاریجانی. اون موقع در دیدار با کاردار انگلستان با انتقاد از حمایت‌های مسئولان انگلیسی، خلاصه گفت چرا از جان یک نویسنده هتاک این همه حفاظت میکنید و اشک تمساح میریزید؟ و بعد حتی اعلام کردن اگر که ایشون توبه بکنه زاهد زمان هم بشه خلاصه فایده ای نداره و باید اعدام بشه. یعنی سفت و سخت ایستاد پای اون. داستان سلمان رشدی رو میدونید، میشه ساعتها در موردش صحبت کرد، ولی خوشحالی این باره آخوندها دیری نخواهد پایید، زیرا در سال 68 نیستیم. حتی سلمان رشدی اگر کشته شود متاسفانه و جان ببازد چیزی تغییر نخواهد کرد، زیرا به مدد حکومت 43 ساله آخوندها، خمینی و خامنه‌ای، خطر اصلی الان دیگه نه آیات شیطانی است، نه سلمان رشدی است، نه کتاب مثلا کمدی الهی دانته است، بلکه در داخل ایران است. بلا تشبیه هزاران بار بیش از سلمان رشدی خود آخوندها دست به افشاگری زدند و ذات و درون مایه این آیین رو نشان دادند به مردم. و این بار دیگر ما در داخل ایران تهی از کسانی چو سلمان رشدی نیستیم. بسیار کسان، حتی کسانی که در دانشگاه های ایران کار میکنند، به خصوص زنان ایران، به نقطه ای رسیدند که نیازی به فتوای خمینی ندارند. این فتوا زیر پای همه مردم له شده و مالیده شده، زیرا تک تک اونها چیزی رو تجربه کردند که حتی خود سلمان رشدی نیز تجربه نکرد. و اگر یک دانش تئوریک داشت از مسائل و اومد اون کتاب رو نوشت، که کتاب خوبی هم هست، ولی مردم ایران تجربه عملی رو به مدد و همت و لطف خمینی و خامنه‌ای و ایرانی که 75% مردم رفتن زیر بار فقر، اعدام وجود داره، سرکوب وجود داره، قیمت‌ها داره میره بالا، فحشا بیداد میکنه، بنابراین کاربردی نخواهد داشت اگر الان بخوان جنجال را بندازن و دوباره مثلا سر قضیه برجام. بالاخره ته خط آخوند که برای ما و شما شناخته شده است، قلدریش تا موقعی است که بداند نمیخورد، وگرنه چنان سر بر خاک میگذارد که حیرت آور است. شاید نیاز به این ترور داشت که یک قدی علم بکنه، حال کار هر که باشد، و مثلا بگوید خون سلیمانی خلاصه که به ناحق ریخته شد الان انتقامش گرفته شد و با ضربه زدن به
بزرگترین دشمن مرتد کافر ملحد تاریخی و دینی خودشون سر ملت رو گرم بکنند. ولی به لطف آخوندها ما به جایی رسیدیم که از خمینی مردم و نمایندگان مردم و به خصوص جوانان ایران فراتر رفتن و رسیدن که اصل قضیه رو ببینن که ترور، قتل، کشتار ذاتی این حکومت و نمایندگانشه. برویم به بالا. پرتو آگاهی به جایی رسیدی که میتوان رفت و دید که خامنه ای زاده چه اندیشه ایست، خمینی زاده چه اندیشه ایست، آخوندهایی که ایران رو به ویرانی کشندند زاده چه اندیشه هستند. قبل از سلمان رشدی یک زن شاعر به اسم اسما بنت مروان، مادر 5 فرزند، در نکوهش محمد که دستور داده بود پیرمردی 120 ساله رو به اسم ابو افک که شعری اعتراضی علیه پیامبر سروده بود، از اجداد فرهنگی سلمان رشدی، خلاصه این پیامبر گرامی و رحمت للعالمین عمیر ابن عدی رو برای قتل این زن میفرستد، زن شاعر. شبانه میره به خانه اسما، اسما داره بچهش رو شیر میده، شمشیر رو میکشد و به پشت او فرو میکنه به طوری که در سینه او فرو میکنه به طوری که از پشت او خارج میشه و این یک تروره. بنابراین حیرت نکنیم که خامنه ای به کجا تکیه داره یا خمینی. اینها چیزایی است که آخوندها امکانش رو ایجاد کردن که ما بفهمیم. یا سهم ابن عبدالله ابن سعد ابن ابی سهر که کسی بود که کاتب وحی بود، گاهی به محمد میگفت اگر این مثلا ضمیر رو عوض بکنیم، کلمه رو عوض بکنیم، آیه زیباتر میشه. پیامبر میگفت که این کار بکن. او شک کرد و اگه وحیه چرا او اجازه میده من تغییر بدم. بنابراین شک کرد که این پیامبر راستین نیست و از مدینه به مکه میره، دور میشه از او و محمد دستور قتل او رو میده. ولی سرانجام در مکه با یک دلیلی که خلاصه میگوید پیامبران با اشاره دستور قتل نمیدهند، او جان سالم به در میبره. نمونه دیگه کشتن کنان ابن ربیع هست، رهبر قبیله یهودی خیبر. بعد از شکست دستور میده که گنج ها کجا هستند و او میگوید گنجی نیست، همه رو دادم. شکنجهش میدن، زیر شکنجه نیست، چیزی نداره بگه، میکشندش و شخص دیگری معلوم میشه گنج رو میدانه کجاست و میداد به محمد و پیروانش. محمد گنج رو میابد و صفیه زن 16 ساله او رو به قولی همان شب و به قولی مدتی بعد همسر خودش میکنه و با او به بستر میرود. این پیشنهاد رو ما داریم میفهمیم، از سلمان رشدی داریم عبور میکنیم. ابن سنینه، یک تاجر یهودی که دستور قتلش رو میدن و یکی از مسلمانانی که قبل از اسلام با او رابطه تجاری داشت میره خلاصه به سراغ او و او رو میکشد. داستان او مفصل ثبت شده. نظر ابن الحارس ثروتمندی بود، تاجر، ولی درباره پیامبری محمد چون شرا میکرد و نمیتونستن حریف منطق اون بشن و دستور داد بعد از فتح مکه حتما باید کشته بشه و سرانجام به مرگی شکنجوار میکشندش و از بین میبرن.
باز هم هست، ترور عبدالله ابن عبی، عبی ابن سلول الاوفی، رهبر قبیله خزرج، که ماجرای عایشه و صفوان رو که با غلامی در بیابان تنها مونده بود و خلاصه او چیزهای علیه او گفته بود و ترک گفتن، طنز گفتن، و خلاصه محمد بخشای از سوره نور رو از جمله آیات 11 تا 26 رو به او اختصاص میده و روی منبر میگه هر جا او رو دیدید ترور بکنید بکشید، زیرا زنان مرا بدکار دانسته است، ولی موفق نمیشن، او به مرگ طبیعی میمیره. ابو افک پیرمرد 120 ساله یهودی که با اشعارش محمد رو آزرده بود، محمد دستور کشتن او رو میده و در شبی تاریک در حالی که بر بام خوابیده بود توسط سالم بن عمیر کشته میشه، ترور میشه، و بعد هم اسما که ترور ابو افک رو محکوم میکنه اون رو هم به دستور محمد میکشند. سفیان بن خالد رئیس طایفه لحیان بود در حال آماده کردن اعراب برای جنگ با محمد که محمد عبدالله ابن انیس رو برای ترور رو میفرسته. عبدالله میره به سراغ سفیان و سفیان رو به خانه راه میده، پذیرایی میکنه و عبدالله ابن انیس در فرصتی مناسب سر او رو میبرد و میارد به مدینه و جلوی محمد میاندازد و محمد بسیار خوشنود میشه و چوبی برای سپاس به او میدهد. این به اصطلاح قاتل سفیان میگه وقتی من مردم این چوب رو در گور با من بگذارید تا در جهان دیگر سمبولی باشد برای وفاداری من. حویریث ابن نقیض ابن وهب از منتقدین محمد بود، یکی از 10 قربانی مکی است که علی به دست خود او را میکشد. کعب ابن اشرف رئیس قوم بنی نظیر، مردی ثروتمند، نیکمرد، خوشپوش، با سخاوت، شاعر، شعرهای علی محمد میسراید و محمد کسانی را میفرسته به عنوان مهمان، میروند و بر سفره او غذا میخورند و شب سرش رو میبرند و میآورند برای محمد. مغیاث ابن سبابه فردی رو از انصار کشته بود، بعد به مکه پناهنده میشه، تقاضای عفو میکنه ولی او رو میکشند. عبدالله ابن قتل شخصی که اسلام آورد ولی مرتد شد و دستور قتل او توسط پیامبر گرامی صادر شد و او رو میکشند و دو دختر برده رو که به دستور این شعرهای با صدای زیبای خودشون علیه محمد میخواندند کشته میشوند. عسیر ابن رزیم و شماری از یهودیان، یکی از رهبران قبیله یهودی خزرج عسیر بود که محمد میگه به نزد او بروید، بگویید اگر پیش محمد بیاید حکومت خزرج را به خودشان خواهد داد. او در میان راه از رفتن نزد پیامبر پشیمان میشود اما اجازه بازگشت پیدا نمیکند. کسانی که او را میبردند در بین راه او و تمام همراهانش رو شمشیرکش کرده و میکشند. ام غرفه پیرزنی بود از رؤسای قبیله خودش، قبیله بنو فزاره. مسلمان ها یک بار از اونها شکست خوردند و سرانجام وقتی اینا محکوم میشن، زبید ابن حارس از آمران و خلاصه پیروان محمد او رو میکشه به شکلی بسیار فجیع. هر یک از پای او رو به یک تناب میبندن، هر یک رو به یک شتر و شترها در دو جهت مخالف میکشند و این زن از وسط دو شقه میشه. سندش هست، میتونید مراجعه بکنید. رفیعت ابن قیس از بزرگان قبیله طایفه جوسهم بود که برای جنگ با محمد آماده میشد
و عده‌ای رو میفرسته در بیابان، او رو دستگیر میکنند و میکشند و سرش رو میبرند برای محمد و طایفش رو اسیر میکنند. باز هم هست عمرو بن جهاش، عقبت ابن ابی معید، سلان ابن ابی الحقیق یهودی، امیت ابن خلف ابی صفوان، اکرمت ابن جهل، حوار ابن اسود، عبدالله ابن سعد ابن ابی سر، مغیس ابن سبابه، اویس ابن نقیز، عبدالله ابن هلال، هند بنی عتبه، ساره مولا و عده دیگه. ببینید آخوندها ما رو به اینجا رسوندن. مردم عادی که سهل است. من که 4 سال دانشکده الهیات رو گذروندم، تاریخ اسلام خوندم، هرگز به این نکات توجه نکردم. اگر هم بود حق رو میدادیم به کشندگان، زیرا خودمون غرق جاذبه نبوی بودیم. ولی خدمتی که خمینی و خامنه‌ای به مردم ایران کردند در حقیقت نشان دهنده ذات و ماهیت راستین اسلامی بود که خودشون نمایندگانش بودند. بگذاریم از اینکه هنوز هم عده‌ای پت پت کنان دنبال اسلام از نوع دیگر هستند. اسلام انقلابی، اسلام مردمگرا، اسلام سکولار، اسلام نواندیش. ولی واقعیت وجود داره. ما وقتی میریم به پایه‌ها نمیتونیم بپذیریم. فقط کارکرد حکومت آخوندها نیست. حکومت آخوندها برای یک واقعیاتی سواره. آخوند میداند چه میکند. ما بودیم که نمیدانستیم. ما بودیم که نمیدانستیم مشتی آخوند پرریش و پشم اجنبی غیر ایرانی بیرحم وقتی حکومت قبلی رو میاندازند و سوار میشوند، حواسشون جمعه برای اینکه سفرهشون آماده باشه بدوزند، چپاول بکنند، چنگالهای خونین آهنین خودشون رو آماده میکنند در هیئت سپاه، در هیئت بسیج، در هیئت ارگانهای امنیتی وزارت اطلاعات، وگرنه چیزی جز این ندارند. 1000 بار علیه سلمان رشدی که فتوا بدند، اکثریت مردم ایران بیش از سلمان رشدی و سلمان رشدی که اصلا نفرت ندارند جز پیروان خمینی خامنه ای، نفرتشون از کسانی است که در درون ایران 43 سال زندگی رو از 3 نسل دریغ کردند، نانشون رو دزدیدند، آبشون رو دزدیدند، بچهشون رو کشتند، دخترانشون رو به فساد کشوندند. بنابراین دیگه از این به قول معروف آبی گرم نمی شود. الان سال 68 نیست، سال 1401. سلمان رشدی ها در درون ایران در حال تکثیر شدنند و با کشتن نیز مردم وحشت نمی کنند، زیرا حماقت دیکتاتورهای از نوع آخوندها طوری است چیزی باقی نگذاشتند که با اتکا به آن مردم بترسند. 75% که زیر خط فقرند، خانه ندارند، نان ندارند، آب ندارند، برای زدن یک آمپول باید نیمی از حقوقشون رو بدند. حالا شما علم کنید که آقا سلمان رشدی به پیامبر توهین کرده. سال 68 کسی به خمینی فحش نمیداد مگر شاعری در گوشه یا فریخته ای که به آگاهی رسیده بود. الان تو خیابون علنا زشت‌ترین فحش‌ها رو نثار خامنه‌ای میکنند و اینقدر زیاد شده که دیگه دستگیر کردن و کشتن این افراد دردی رو دوا نمیکنه. یکی نیست، دوتا نیست، یک ملت هست که به جز جیرخاران خان ولایت و کسانی که با خون مردم ایران پروار شدند و میلیاردر شدند، توده های مردم ایران تره خورد نمی کنند.
و کتاب سلمان رشدی بر روی کتاب شناخت مردم ایران از اسلام و تمام مقدسینش بسیار ضعیفه. آیه های شیطانی رو به شیوه خودشون آخوندها بر عواطف و وجدان ملت ایران نوشتند. آخوندها بهترین مفسران قرآن بودند در عمل. آخوندها بهترین مفسران نهج البلاغه بودند. آخوندها بهترین شارحان زندگی امامان شیعه بودند. آخوندها خدمت عظیمی کردند به مردم ایران با نمودن اندرونه این آیین در عمل اجتماعی و از بین بردن همه چیزهایی که مربوط به زندگی بود. بعضی اوقات من کسانی رو میبینم که میگن که آقا وضع خوبه، مثلا ما رفتیم اونجا اینطوری بود. میگم شما واقعیت از روزنامه خود رژیم بخونید. کجای دنیا شما سراغ دارید که 6 میلیون آدم مهاجرت بکنند؟ میگن بزرگترین مهاجرت تاریخ ایران از اون تئوری که میگن آریایی ها آمدن به ایران زمان خمینی رخ داد، قابل مقایسه با مهاجرت آریایی ها به ایران و یا مهاجرت شاعران زمان صفویه به هند یا زرتشتیانی که فرار کردن نیست. 2 میلیون ایرانی در آمریکا به سر میبرند فقط، همشون هم دارای تخصص عالی، 51% فوق لیسانس تجربه است. در طول 2 ماه تیر و مرداد شهریور سال 68 67 68 به اندازه 100 برابر دوران 57 ساله سلطنتی آدم کشتند اینا، اون هم آدم سیاسی. یه بار من از جناب سیروس آموزگار یادش به خیر باد چندی قبل به سفر رفت، ولی سربلند و سرافراز، پرسیدم از وضعیت به صورت دوران شاه و اطلاعاتی که داشت از اعدام ها. وزیر فرهنگ زنده یاد بختیار بود، میگفت که تمام اعدام های زمان محمد رضا شاه و رضا شاه و قتل های سیاسی زیر 500 تا بود، یعنی مجاهد، فدایی، توده‌ای، اون ملت واحد، دولت واحد و درگیری با به اصطلاح خوانین و عشایر و اینها به کنار نیاز نداشت. برای اینکه مملکت اکثر مردم برای زندگی داشتن، چیزی که با کمال تأسف حاضر نیستن کسانی که فضاحت 57 رو برآوردند و آخوندها رو به حاکمیت رسوندن و همشو میزن به گردن شاه، من بازم تأکید میکنم بیان بکنند، نیازی نداشت به کشتن. محمد رضا شاه، من 3 سال فعال سیاسی و برانداز بودم، آری کتک بود چند روزی، ولی از این کتک آدم تکه پاره بیرون نمی اومد. 3 سال فعالیت برانداز، دادگاه اول 6 سال، دادگاه دوم 2 سال، مقداری ملی کشی اومدیم بیرون. ولی هزاران نفر رو سال 60-61 بچه های دبیرستانی 15 ساله 16 ساله فقط به جرم داشتن چند نشریه و کتاب بردن بستن به تیرک اعدام، به دار کشیدند. برای اینکه اون نیاز نداشت، اون میتوانست برانداز رو تحمل بکنه، اون میتوانست ساعدی رو به زندان ببره ولی نکشه، شاملو رو تحمل بکنه، اخوان سالس رو تحمل بکنه، سیمین بهبهانی رو تحمل بکنه،
صمد بهرنگی رو تحمل بکنه. اون افسانه ای که ساختن که آقا کشتنش، آل احمد رو تحمل بکنه. چند تا شعر نویسنده کشت محمد رضا شاه، ولی این اصلا نمیتونه تحمل بکنه، برای اینکه پایه ها و بنیان رژیمش بر سراب استواره، بر خرابکاری و فساد استواره، بنابراین میکشد. چندین و چند ده هزار نفر آدم رو کشتن در طول این 43 سال. اگر محمد رضا شاه، من عمدن اینو تاکید میکنم برای اینکه چیزی که در اختیار نیست، که نمیکشت، به سنت شهریاران گذشته، ما دوره باستانی ما حکومت میکرد، کوروش پیش رو بود. داستان کوروش رو میدونید دیگه، با پانتا و اورادات. من خودم اینو بازنویسی کردم. نقاشان اسپانیایی تابلو کشیدند، معروفه، برید مراجعه بکنید به ویکی‌پدیا حداقل خلاصه‌شو. کوروش پیروز میشه، اورادات سردار بزرگ شهر، فکر کنم ارمنستان اون روزگار نیست، زنش پانتا زیباترین زن اون روزگار دستگیر میشه. وقتی که میارن پیش کوروش 1200 سال قبل از محمد، خب زمین و زن برای فاتحان یک معنی داشتن، هر دو باید تصرف بشن. وقتی میارن حاضر نمیشه ببینه، میگه او رو برگردونید به شوهرش، و با یک اسکورت او رو برمیگردونه و آبرادات این جوانمردی رو که میبینه میاد و از سرداران کوروش میشه و سرانجام در جنگی کشته میشه و پانتاها هم بر جسد شوهرش خودکشی میکنه. کوروش با احترام اونها رو دفن میکنه. بر اساس این سنت بود که با خوب و بدش، هاری بگویید دیکتاتور، بگویید فلان کرد، مزخرفاتی که خیلیش نوکر آمریکا بود. الان محمد رضا شاه اگر هم با آمریکا ارتباط داشت یا کشورهای دیگه، فرش سرخ می‌انداختن، نمی‌رفت با مامورای دست اول بازنشسته بشینه چای بخوره، کسانی که ادعای ضد امپریالیستی داشتن، و الان بدون اینکه بگویند که عوض شدن، حقشونه، بگن ما حقمونه که ملاقات بکنیم، اقلا تو سر اون نزنید. اون اقلا برایش سرود ملی مملکت رو میزدن، سرود شاهنشاهی برایش میزدن، جلوش تعظیم میکردن. شما همون راه دارید میرید با ذلت و خاری و حاضر به یک انتقاد نیستید. به هر حال اون به سنت گذشته بنده رو نکشت، هزار عیب داشت، شاهنشاهی بفرمایید، ولی این چنین بود. ولی خمینی به سنت کی میکشه؟ به سنت کسی که 1400 سال قبل همسر کنان ابن ربیع 16 ساله رو پس از گردن زدن شوهرش میبره به بستر، و این وسط فتوای سلمان رشدی رو تو این چارچوب ما باید ببینیم. کی فتوا میده؟ از کجا فتوا میده؟ چه دردی داره که فتوا میده؟ و نیز در پایان به کجا رسید با این فتوا؟ به بیداری ملت ایران. سلمان رشدی رو ول کنید. میخواید گردن کلفتی بکنید؟ تهدید که آقا بدانید زدیم سلمان رشدی رو، فردا نوبت شماست. هر آن کس صدایی برمی آورد، مخصوصا تو خارج کشور، داخل کشور که دم چنگشونه، شجاعانی که واقعا در مقابلشون با تعظیم کرد، شاعران، نویسندگان، زنان شجاع، ولی گذشت. سلمان رشدی ها تکثیر شدن در هیئت ایرانی و با هویت ایرانی، و کتاب آیه های شیطانی سلمان رشدی
براشون کشیشی ندارد، برای اینکه خودشون ده‌ها بار بیش از سلمان رشدی به حقیقت رسیدند و صدها بار بیش از سلمان رشدی نفرت دارند از اندیشه و مکتبی که جز قتل و کشتار و غارت اونم با ملت خودش کاری نکرده. بنابراین تهدید فایده ای نداره، چیزی باقی نگذاشتید کسی بترسه. خونه ای هست، کاری هست، نانی هست، آبی هست. بنابراین باید گفت مرگ اگر مرد است، او پیش من آی تا در آغوشش بگیرم تنگ تنگ. شاید درست نخونم، او ز من دلقی بگیرد، نمیدونم جندوار، من از او خلاصه چیزی بگیرم رنگ رنگ. و نیز آبرویی برای شما نمانده که فتوا بدهید. چراغ شک تا بالاترین قله فرا رفته و باید با نیما هم صدا شد. بانگ بلند دلکش ناقوس بشکافته است خرمن خاکستر هوا و از راه هر شکافته با ضربه های خود دیوارهای سرد سر را هر لحظه می درد. ناقوس دلنواز جا برده گرم در دل سرد سر بناز. دین دانگ، کی خفته؟ کی به جاست؟ خفتگان هی تعدادشون داره کمتر میشه. شما در خطر از رشدی و کتابش آیای شیطانی نیستید. در خطر از ملتی هستید که با گوشت و پوست و استخوان تفسیر آیای شیطانی شما رو دانست. بس بهوش باشید. این ملت برخواهد خواست، حتی اگر صدها نفر دیگر رو بکشید، چنان که 360 نفر رو در خارج کشید و در داخل گله گله، گروه گروه، جمع جمع روشن فکران رو، معترضین رو، فرزندان ملت رو. بنابراین ماجرا اگرچه طول هم بکشد چندی، به خط پایان نزدیک شده است. میخ سلمان رشدی دیگر برای آویزان شدن مفید نیست. سخن بسیار است، به همین از اکتفا می کنم و امید که قرش ملت ایران برخیزد و در جنبش همگانی این چنگال های درنده ای که تنها و تنها ابزار باقی ماندن آخوندها هستند در مقابل طوفان ملت در هم خورد شوند و ملت ایران بتواند خود را از این همه نکبت و سیاهی رها کند و ندا برخیزد، مژده سر زدد البرز آفتاب آزادی. پیروز باشید و تا درودی دیگر، بدرود.